أوحى به الله وحيا ففاض نور وأحيا به وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا يهمي على الروح ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. و از قرآن آنچه را که شفا و رحمتی برای مؤمنان است نازل می کنیم، ولی بر ستمگران چیزی جز زیان نمی افزاید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین. رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. برادران عزیز و خواهران ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای را بی نهایت تشکری میکنم، سپاسگزاری میکنیم همه ما دست جمعی از الله تشکری بکنیم که باز زمینه هایی را فراهم کرد که ما مهمان خانه شما باشیم و شما هم میزبان ما. تمنا میکنم که بعد از این وقفه طولانی باز ما به هم نشست هایی داشته باشیم، صحبت هایی داشته باشیم که زندگی خود ما را روی از او استوار کنیم، سر و سامان ببخشیم، از الله کمک عملی کردن نصیحت ها و پند هایی را داشته باشیم که به خیر دنیا و آخرت ما باشه. تمنا میکنیم که این برنامه ها هیچ وقت سکتگی برش وارد نشود، همیشه بردوام باشه. برادرای عزیز و ارجمند و خواهرایی که در جمع ما هستند از این برنامه ها استفاده اعظمی بکنن. کسانی که همین برنامه ها را تهیه میکنه و زمینه میسازه برای آموختن ما، برای یاد گرفتن از دین ما، برای ظاهر شدن مطالبی که ما در دسترس نمی داشته باشیم بعض وقتها، یک فرصت، یک وقتی را برای ما الله مهیا میکنه که بیاییم پیش روی تلویزیون های ما بشینیم یا در خانه های ما از طریق وسایل دیگی که در دسترس ما هست استفاده بکنیم و برای دنیا و آخرت ما کار کنیم، تلاش کنیم، معلومات جمع کنیم، معلومات های خود ما را عملی بکنیم و از الله اجر دنیا و آخرت بخواهیم. در حق ما دعا بکنیم. ما در حق شما دعا میکنیم که خداوند روزی را به ما نصیب بکنه که در کشورهای ما، در دسترس خود ما تمام این نعمتهای الله قرار بگیره و هیچ کسی هم نتونه مانع دعوت به طرف الله شود، مانع نشر دین الله شود. خداوند کسانی که زحمت میکشن و دین خدا را به مردم میرسانن، خداوند اونها را همیشه در کنارش باشه و اونها را حمایت بکنه، هدایت بکنه، قوت ببخشه و اونها را این توفیق نصیب بکنه که برای رساندن دین الله از تمام امکانات خود استفاده بکنه.
ما باز هم یک سلسله برنامه‌هایی را تحت عنوان نکته ها و اندرز ها در خدمت شما عزیزا انشالله قرار میتیم. امیدوار هستیم که لحظاتی که با هم هستیم در حسنات ما حساب شود، در ترازوی اعمال ما روز آخرت به درد ما بخوره، به درد دنیای ما بخوره، به درد آخرت ما بخوره. شروع میکنیم از یک بخشی از یک دوست حکایه میکنه. میگه که ما پیش خودم سوال کردم که آیا مرا الله دوست داره؟ طبعا گفت ما وقتی از الله حرف میزنم کلام الله در قرآن است، بیا قرآن باز میکنم میبینم که الله مرا دوست داره یا نداره. او صفات و خصوصیت هایی که در من هست من ببینم. قرآن باز کردم، میگه که ورق زدم، خواندم، دیدم که خداوند عزیز واقعا یک در افراد را مخاطب قرار میده، صفاتایشان را بیان میکنه و میگه که من اینا رو دوست دارم. جایی آمدم که الله میگه من متقیان را دوست دارم، کسایی که پرهیزگارا هستن. پیش خودم فکر کردم که من آیا پرهیزگار هستم؟ من همین صفت در خود میبینم. بسیار پالیدم در خودم، من دیدم که من کجا و تقوا و پرهیزگاری کجا. سبحان الله، من خو از این جمله دوستان نیستم که مرا بگویم که الله مرا دوست داشته باشه. باز متوجه شدم، دیدم یک جای میگه که صابران الله دوست داره. ان الله مع الصابرین، ان الله یحب الصابرین. و پیش خود فکر کردم من از صبرم که چندان بهره مند نیستم. زود من خشمگین میشم، زود قهر میشم، صبر و حوصله در من نیست. من کجا و صابرین کجا؟ همینطور آهسته آهسته طور مورالم خراب شده میرفت که خدایا چیکار کنم. باز متوجه شدم که جایی میگه خداوند مجاهدین دوست داره. سبحان الله، آیا من این صفات مجاهد دارم ندارم؟ من دیدم که سبحان الله و بسیار دور هستم. جهاد کجا، مجاهد کجا و من کجا؟ خب هنوزم امیدوار هستم یک چیزی برای خودم پیدا میکنم. جایی دیدم که قرآن میگه که خداوند نیکوکارا را دوست داره، محسنین الله دوست داره. یا رب، نیکوکارا دیگه باید نیکوکاری بکنن، همیشه در فکر مردم باشن، به خیر رساندن باشن، دست بیچاره و مظلومه بگیرن، اخلاق خوب داشته باشن، خلق خوب داشته باشن، با ما حولشان برخورد درست داشته باشن، پدر مادرشان دوست داشته باشن، اگر بزرگ هستن اولادایشان برش شفقت داشته باشن، همسایه هاشان راضی باشه. اینا کسایی باشن که نیکوکار باشن. گفت آیسته دلم کم بلرزه آمد، گفتم ترسیدم، گفتم تا آخر قرآنم ببینم من او صفت را نداشته باشم که الله مرا دوست داشته باشه. وقت چیکار میکنم؟ یک بار متوجه شدم که آیتی را دیدم که میگه ان الله یحب التوابین. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. یک بار در خودم اجرات پیدا کردم که خدا من توبه کننده ها را دوست داره. یک بار فریاد زدم استغفر الله و اتوب الیه. از الله مغفرت طلب کردم، بخشش خواستم از الله و توبه کردم. گفتم خدایا من میخوایم مال دیگه در جمله دوستا شامل شوم. کارهای خوبی را که نداشتم از این کارهای بدم خال توبه میکنم. خدایا فهمیدم که نه، الله مرا هم دوست داشته. ما و امثال مرا کسایی که توبه میکنن الله دوست داشته. و فریادم بلند شده استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله و اتوب الیه. به خداوند رجوع میکنه که به تو باز میگردم. تا حال سرکش بودم، عصیان کردم، خاطرت نخواستم خدایا، ولیکن حالا من میخوایم از جمله دوستای تو باشم، تو مرا دوست داشته باشی. پس دلم آرام شد، آرامش پیدا کردم که نی دوستی با الله آسان بوده، میتونیم با الله زود دوست شویم. الله چقدر مهربان است، چقدر
توبه پذیر است، یک لحظه ما را تنها نمیمونه. به مجردی که استغفر الله بگویی جواب می از طرف بالا، بله بنده من بخشیدم. پس من خود من افتخار میکنم که من هم در جمله کسایی هستم که الله دوستش داره. میگه که خوشا به حال کسی که در روز قیامت در نامه اعمالش در زیر هر گناهش استغفر الله نوشته باشه. سبحان الله. گناه میکنیم، انسان هستیم، ولی در اون نامه اعمال وقتی او درج میشه فوری متوجه شیم که خدایا اشتباه کردم، مغفرت طلب کنیم، استغفار کنیم، استغفر الله. خوشا به حال او گناهکاری که در روزی که اعمالش برش بتن در زیر اعمالش، در نامه اعمالش زیر هر گناهی نوشته باشه استغفر الله. این خدا بخشیده. این گناهی که تو کردی، با همین بزرگی گناهی که تو کردی، تو چون توبه کرده بودی الله او را بخشیده، استغفر الله نوشته. خوشا به حال این انسانی که در اعمال نامه خودش ببینه که زیر هر گناهش استغفر الله نوشته شده. نوش جانش. با غفلت نکنیم عزیزای من، خواهر من، برادر من، ارجمندای من. منتظر از این نشیم که باز من فردا توبه میکنم. این گناه خیلی خیلی انسان به تباهی میکشونه. با مجرد که اشتباه از انسان سر زد، هوشیار امو هست که فوراً جبران میکنه، فوراً عذر میخواد که خدایا نفهمیدم. حالا خود جوان هستیم، بعدش باز توبه میکنیم. چقدر ما خود ما را فریب دادیم، چقدر جوان ها همیاله، حتی بعضی کسا هم که از جوانی هم گذشتن، میبینیم نماز نمیخوانه، میبینیم با دوستای ناباب سر و کارش هست، در محافل گناه آلود میره، غیبت، دروغ، سبحان الله. ولیکن فردا خواد توبه کردم، پس فردایی کار خواد کردم. نماز نمیخوانه، سبحان الله. فردا میخوانم. این فردا اگر نرسید، انسان خیلی بدبخت میباشه که اگر با گناه کبیره و از این دنیا بره و توبه نکرده بره. بنابراین بیاییم که اگر گناهکار هستیم، اگر گناهی از ما سر زد، فوراً نادم شویم، توبه بکنیم و خود ما را در جمله دوستای الله، ان الله یحب التوابین، الله دوست داره. این گپ شک و شبهه میگه نکنین، بدون شک الله توبه کننده ها را دوست داره. میگه ای بنی آدم، تو که ایمان داری خدایی هست، دینی داری که اسلام هست، تو چقدر خوشبخت هستی. الله داری، چه الله مهربانی. دین داری، دینی که تمام زندگی تا راهنمایی میکنه. یک زندگی کامل بشر این اسلام است که برش از کوچکترین نقطه هایش تا بزرگترینش راهنمایی میکنه. کی زندگی تو سر سامان ببخش، از این زندگی تو استفاده خوب بکن، این زندگی به درد آخرت بخوره. وقتی که میگه تو دوست داری یک کسی باید باشه، طبعا انسان بعض وقتا سرش حالتایی میایه که باید یک کسی او را دلداری بکنه، دلش تنگ میشه، گریه میکنه. بعض وقتا هم مشکلات زندگی چنان فشار سرش میاره که بیچاره میشه که چیکار کنم. اگر ایمان نباشه، اگر امی خدا ترسید دل انسان نباشه، زود مایوس میشه. ببینیم چقدر نفرها هستن که یک فشار کوچک سر زندگیشان میایه، حتی خودشان میکشن. این در اروپا، در غرب، در دنیایی که از ایمان به الله محروم هستند، از اسلام عزیز محروم هستند، یا زندگیشان دین هست ولیکن از دین استفاده نمی کنند. بنام از اسلام از اینا حرف میزنن ولیکن
در عملشان نیست، در قلبشان جای نگرفته. زود یک فشار سرشان بیای مایوس میشن، دلشان بشکنه، به خودکشی دیگه زندگی رو سیاه میبینه، خودش اضافه میبینه که در روی زمین میگرده. بس میگه به من دیگه دیوارا همه، دروازه ها همه بسته شد. اما او کسی که خدایی داره مهربان، خدایی داره که از رگ گردنش هم برش نزدیکتر، صدا بکنه میشنوه و الله حاجت داشته باشه برای الله تقدیمش کنه، الله برآوردیش میکنه. میگه وقتی زندگی سرت فشار آورد، دلک تنگ شد، آهت برآمد و حالا میخوای یک دوست صمیمی در کنار تو باشه که تو را تسلی کنه، سبحان الله، با او درد دل بکنی، حاجت را برات حداقل بگویم برآورده کنه، با کی تو طرف میشی؟ با کسایی که مثل خودت هستن، انسان ها هستن. هیچ کار نکن. میگن الله برای تو زمین آفریده، زمین رو آفریده که تو سرت به سجده بانی برای الله. این زمین جای سجدگاه تو هست. فشار آمد سرت، تنهایی احساس کردی، غم و اندوه چنان تو را گرفته که مجال فرار دیگه نداری از گیرش، خوردت میکنه. در زمین هستی، یادت میاد که من الله دارم، دیگه برو سرکت در سجده بان، پیشانیت در سجده بان، اوجا فریاد کن، الله بکن. چی مشکل داری؟ بیان کن برای الله. خدایا حاجت دارم، خدایا دلم تنگ است، خدایا بیچاره شدم، همه به من پشت کردن، دروازه ها همه به رویم بسته شد، یا الله سرت داده بین. معبود بر حق را یاد کو، او کسی که تمام حاجاتت برآورده میکنه، در دست از او هست. انسان ضرورت داره به یک دلسوزه، به یک کسی که به او تکیه کنه، به یک کسی که به او پناه ببره، به یک کسی که از او کمک طلب کنه. انسان همه تو خلقت ما هست، فطرت ما هست، بی‌نیاز نیستیم. اما اینطور اللهی است که هیچ چیزی، هیچ کسی هم در وسط کار نداره. خودت برو، خودت بکن. الله وضو بگی، 2 رکعت نماز بخون، راز و نیاز بکن، نمازت پیشکش کن. خدایا این ملاقات چند لحظه ای که با تو دارم، میخوایم که مشکلم برآورده کنی. دعایی بود که هر حاجت شما داشتین، اگر این دعا را به اخلاص برای الله تقدیم بکنی، خداوند او حاجت را برآورده میکنه. اللهم انی اسألک من فضلک و رحمتک. خدایا از فضل و رحمت طلب میکنم. فانه لا یملکها الا انت. مالک از این چیزهایی که میخوایم کس دیگر نیست بغیر از خودت، ما از تو میخوایم. همه چیزی که در اختیار ما هستی از ما نیست، ای از الله هست. چرا از مالک حقیقی بخوایم؟ از دیگران نخواهیم. حاجت خود به بنده های الله گونام مثل ما یک مخلوقی هستند. به اصل منشأ بریم، خالق ما، رازق ما، مشکل کشای ما، یک مرجعی هست و همه به او محتاج. او بی‌نیاز است. خزانه ها هم پر است، هیچ وقت خلاص نمیشه. الله میگه هر چیز میخوای از من خوبترینش بخوای، کم کم نخواین از من، بسیار بخوای و بهترین ها را بخوای. فقط سرت به سجده بگذار، خدایا بکن. اللهم انی اسألک من فضلک و رحمتک فانه لا یملکها الا انت. این ورد زبان ما باشه. وقتی نماز خواندیم یک بار
بریم یک سجده اضافگی کنیم بعد از اینکه نماز ما را خلاص کردیم. الله میگه فذکرونی اذکرکم، شما مرا یاد کنین تا شما را یاد کنم. ما بعض وقت دوستای ما را یاد میکنیم، میریم از فلانی قرض میگیرم، میرم فلانی را میگم که کتم کمک بکنه. هی کمک کننده اصلی نزدیکترین پالویت هست، حرفتم میشنوه. حاجت رفتنت نیست یک جایی که بری زحمت بکشی پول مصرف کنی که ما باش پیش دوستم برم ازش یک چیز بخوایم برم بده. در بسیار نزدیکترین مسافه با تو قرار داره الله. و صدایت به هر لغت گپ بزنی، به هر زبانی بگویی میشنوه، میفهمه. اللهم انی اسألک من فضلك و رحمتك فانه لا یملکها الا انت، مالک از بغیر از تو کسی دیگه نیست. تو محاجت ما برای خدایا. ما از الله ما هیچ وقت بی نیاز نمیتونیم باشیم. اگر میلیاردر است، اگر عالم است، اگر هر مقامی که در این دنیا داشته باشه، بازم به الله محتاج است. پیامبرها به الله محتاج بود. جایی که پیامبرها به یک بنبست میرسیدن، خدایا قوم خود مرا تکذیب کرد، قوم گپ من نمیکنه، قوم مرا رشخند کرد، قوم مرا دروغگویی میگه، تو فیصله کو بین ما بسین. الله فوراً مداخله میکنه، الله دست پیامبرش میگیره، تنها نمیمونیشه. کسایی که تکذیب کرده بودن به گوناگون به شکل‌های مختلف جزایشان داده، غرقشان کرده، سنگ بارانده سرشان، زمین چاق شده رفتن، در یک چیغس، یک صدا همه خاک شدن. الله به داد پیامبرایش رسیده، اما تو به داد تمام مسلمان ها میرسه، به داد تمام مؤمنان رسیده. تاریخ واس کنین، ورق بزنین، همیال در زندگی روزمره خود ما بارها الله دست محبتش، دست مرحمتش دراز شده. بعض وقت ما متوجه شدیم، بعض وقت نشدیم. کلانترین مشکلات ما را حل کرد. سبحان الله. بزرگان میگن که هرگز به کسی حسادت نکن برای نعمتی که الله برای او داده باشه. یک کسی را خداوند سرمایه داده، علم داده، زیبایی داده، چیزهای زیاده، نعمتهای زیاده هست. برای یک کسی الله یک چیز داده، خب شما حسادت نکنید که چرا به او داده، به شما نداده به او داده. بعض وقت بسیار پیش میره انسان که میگه از او بگی به ما بده، اعوذ بالله. چرا او تو طلب میکنی؟ خداوند خود زیاد داره، چرا نمیخوایی که خدایا او رقم کور نوازش کردی، مرم نوازش بکن. اما میگه اگه حسادت کنی که او چرا قدر داره، تو چی میفهمی که خداوند چیز از پیشش گرفته او دیگر برش داده؟ فکرت باشه اگه یک کسی پول داره میبینی یک چیز دیگر نداره، یک کسی علم داره یک چیز دیگر نداره. او تو کسایی نیست که همه یک چیز داشته باشن. یک کسی حسن خدا برش داده، زیبایی برش داده، ولی دیگران چیز دیگر نداده. با او خاطر یک حسادت نکن به او که او چرا داده، اما میبینی که از او چی را گرفته که او را داده. اما تو در حالت خودت میگه غمگین نباش که چرا یک چیزی را که از تو الله گرفته. دیگر خودی نگو که چرا الله گرفت. فرزند مرا گرفت، مال مرا گرفت، زیبایی مرا گرفت، مقام مرا گرفت الله مثلا. ولی غمگین نباش، دیگر خودی نگو یک چیز دیگر برات خواهد داد یا داده برات دید متوجه نیستی. کسایی بودن که میگفت یک کسی از اولادش، یک اولادش یا دو اولادش فوت کرد، خدای شکر که یکی دیگه‌اش هست بشه. تو داره که الله گرفت دیگر خونی نکرد. الله الحمدلله گفت یک دیگه دارم خدایا.
طبعا دلکش میشه که خدای او رو نگی، او رو برم بان. تو تایش گرفتی، مال خودت بود گرفتی، هیچ اعتراض نداشتم دادی برم. کی اولاد داشتم تو 3 تا برم دادی. کی پول داشتم تو مرا میلیاردر ساختی، میلیونر ساختی. حالا گرفتی، کلش گرفتی، کلش از توست، اما تو داده بودی. سبحان الله. در کشور ما هم همی ضرب المثل است یا در زبان ها هست که یک سرمایه‌دار ثروتمند بوده، باز در سالون خانه خودش یک ریسمان در میخ مانده بوده و میگفته که من اول با این ریسمان بارکشی میکردم، جوالی میفرستم شما یا حمال بوده. و میگفت من او رو مانده بودم که هر وقت این سرمایه و ثروتی که الله آل برم داده که من مغرور نشوم، یادم میامد که میگفتم تو اون چه کسی بودی، تو یک ریسمان داشتی، هیچ چیز دیگه نداشتی. کل ما و شما همونطور بودیم، هیچ چیز نداشتیم، الله داده رفته بر ما. اگر از میراث پدر است، خود از تو نبوده، از پدر برات مانده. پس تو مغرور نشوی. همیشه شکر الله بکنیم. اگر نداریم یک چیزی غمگین نشیم، یک چیز دیگه داریم. اگه چیز ما رو الله گرفت غمگین نشیم، یک چیز بر ما میته الله، در این دنیا نه در آخرت میته بر ما. بودن یا هستن کسایی که در قیامت چیزهایی برشان در اعمال نامیشان درج میشه و میبینن، حیران میبینن که خدای ما این کار نکرده بودیم، این چی هستی؟ یادت هست یک چیز تو خواسته بودی در دنیا ندادم، دیر امروز نگاه کردم برات که امروز برات بود. سبحان الله. اگر تمنا میکنن که خدای کاش چیزی در دنیا نمیدید، کلش در آخرت برات میموندی که ایجال به درد میخوره. دنیا خود تیر شد، خلاص میشه. امروز صبح گلم دنیا جمع است. پس ما تلاش ما باشه که از الله ما راضی باشیم. اگر میگیره، اگر میده، اعتراض نکنیم. میگه ابرها به آسمان تکیه میکنند و درختان به زمین، یک جای اتکا میکنند، اما انسان ها به مهربانی یک دیگر تکیه میکنند. سبحان الله. من به مهربانی شما ضرورت دارم، شما به مهربانی من ضرورت داریم. چرا در اجتماع زندگی میکنیم، ما و شما با هم زندگی میکنیم، ما به شما، شما به من. هیچ کدام ما بی نیاز نیستیم. من چیزایی ندارم که شما دارین، شما چیزایی ندارین که من دارم. با هم شریک بسازیم، نه داشته های خود ما را که داشته های خود ما. شما را خداوند موتر داده یا ماشین دارین، از خانه تا کارتان یا تا دفترتان میرین، همسایتان نداره چیزی، او پیاده میره. مهربانی شما اون وقت است که همسایه رو بگین بیا یک چه میری. تو کجا میری؟ من تو را در جایی که میری سر راهیم باشه میبرم میرسانم تو. یا تو یک جای نزدیک خو میتونم رساندم تو. باز از اون تو پیاده برو، اگر که برای شما وقتتون کفایت نمیکنه. انسان ها به مهربانی یک دیگه ضرورت دارن. ما مهربان باشیم، ما دست شفقت، دست مرحمت، دست محبت، دست برادری، دست همکاری با یک دیگه ما بودیم. خدا نکنه اگر من امروز توانا باشم که بتونم به شما کمک کنم و نکنم، فردا اگر روزی که سر شما آمد سر من بیاید و هیچ کس نباشه دست مرا بگیره، ایشم فکر کنیم. وقت پشیمان میشیم، کاش ما وقتی کارو میکردم که حالا بکنم. میگه جاودان با دوستانی که با هم مهربانند. سبحان الله. همیشه باشند دوستا، پایدار و جاودان باشند که با هم مهربان هستند. حالا میریم به یک میان برنامه انشالله از دوباره با هم میاییم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن. بگو ای بندگان من که با زیاده روی در گناهان بر خویشتن ستم کرده اید، از رحمت الله ناامید نباشید. بیگمان الله همه گناهان را می آمرزد. به راستی که او همان ذات آمرزنده و مهربان است و به سوی پروردگارتان روی بیاورید و فرمان بردارش شوید پیش از آن که عذاب الهی به سراغتان بیاید و آنگاه یاری نشوید. نور في الظلمات أنسي في خلواتي. أوحى به الله وحيا ففاض نور وأحيا به وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا. وللحياة ربيع يهمي على الروح ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. و از قرآن آنچه را که شفا و رحمتی برای مؤمنان است نازل می کنیم، ولی بر ستمگران چیزی جز زیان نمی افزاید. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهر و برادر عزیز و ارجمند، امیدوارستم که صحبت‌های ما خسته کن نباشه. حضرت حسن بصری رضی الله عنه میگن که خدا میدانه و مردمان برخوردیم که در اونها هیچ عیب، یعنی از نظر اخلاقی، از نظر گناه اینا عیب در اونها نبوده، اما وقتی که اینها به کشف عیب‌های مردم شروع کردن، سبحان الله، خودشان آدمای خوبی بودن، اما یک وقتی انسان متاسفانه بعض وقتا اگر متوجه کار خودش نباشه، شیطان آدم بسیار ضربای بسیار قوی میزنه. عالم نمیگه، مجاهد نمیگه، پرهیزگار نمیگه، هر کس را به رقم خودش یک دسیسه و یک نقشه برش میکشه که او را گمراه کنه. آدمایی بودن که در اینا به قول امام حسن بصری عیب نمیدیده، یعنی غیبتگر نبودن یا خدای نخواسته چیزایی که خلاف شرع بوده در اونها نبوده، ولی یک وقت میگه یک ایده که عیبهای مردم جستجو کردن. همین خصلت
اگر ما متوجه نشویم می‌داشته باشه انسان که پشت عیب مردم میگردیم. فلانی یه طور میگه، فلانی یه طور میکنه، در خانهشون اینطوری. اگر پس عیب‌های از اونها را خوش میکنیم بر دیگران قصه بکنیم. ولی بسیار دوستای الله هستن که عیب مردم رو میفهمن ولی پنهان میکنن، پت میکنن، برای کس نمیگن. بر خودشان درس میگیرن از او که خدایا شکر که من او رقم نیستم و هرگز او از زبانش بر کس دیگر نمیبراید که بگوید. آله بزرگوار میگن که خدا میدانه و مردمان برخوردیم که عیب در آنان نبود، اما وقتی به کشف عیوب مردم برآمدند، در جستجوی عیب‌های مردم شدن، اونا را عیبشان بیرون بکشن، کشف کنن، عیبشان پیدا کنن، خداوند متعال و کیفر همین عملشان، یعنی کار را کردن که پشت مردم عیب مردم رو پیدا کنن، در آنان عیب‌ها پدید آورد. سبحان الله. عیب‌های خودشان دیگه حالا عیب پیدا شد. یک عیبش همی است که عیب مردم ها افشا میکنن، در کشف عیب مردم میشه. چقدر زشت است کار. هر کدام ما از خود یک خطا و یک اشتباه، یک عیب داریم. اگر شما خوش باشید یا او کسی که عیب مردم افشا میکنه، آیا خودش هم خوش داره که عیبش یک کسی دیگه افشا بکنه؟ ما از خودم نمیخوایم که یک کس عیب مرا بیرون بگویه. برای خودم که بگویه که توی عیب داری، خدا از راضی باشه که مرا برای اصلاح میگوره بگویه که من او عیب ما اصلاح کنم. اما عیب مرا برای کس دیگه بگویه، خب مرا تخریب میکنه، مرا عیب دار میسازه. از عیب ما مردم خبر نداشت. چی مرض داشت که رفت عیب کسی را به کسی دیگه گفت؟ یکی عیب به این معنا که او خودش خوش نداره که او کارش بیرون افشا شود. مثلا خندی به جای میکنه، در مجلس بعض نزاکت ها را مراعات نمیکنه، اما این عیبش یک کس بیرون با یک کس قصه میکنه که یک دانشواز است، خنده خود نمیفهمه، عق و ناق خنده میکنه، نزاکت در مجلس مراعات نمیکنه، بسیار گپ میزنه، امثال از اینا. و عیبای کلان استغفر الله. ولی یک ظالم اگر شما ظلمش افشا میکنی، اون دیگه چیز است که مردم میترسانیم که با ظلم از او دوچار نشه. یک دزد است مثلا که دزدی میکنه، شما یک دو نفر خبر میکنین سرش که فکر بگیری که این آدم دستش قلب است، دزدی میکنه، جیبت مال تسمال کو، این خود دیگه گپ است. و یک عیب شرعی است که او مرتکب از او گناه میشه. اگر که او را شما کسی خبر نکنید، 100 جای دیگه ضررش به مردم میرسه. خب وقتی که میگه شما عیب مردم افشا کردین، من دیدم یک آدم خوب نیست در مابین خانه که زن و بچه خود جنجال داره، جنگ میکنه، هر روز دعوا میزنه. این چی بود که برای یک کس دیگه گفتین شما که چی کنه؟ مردم چی کار کنه؟ این خود ضررش به مردم نمیرسه، در مابین خانه که زن و بچه خودش است. خب شما برین نصیحت کنین، خودش بگوین که نکو سر زن و بچه ظلم نکو، خوب نیست، که از اونها روی خوب بکو. این تو خود در بیرون که ما خوب روی میکنی، اما در درون خانه صدایت میشنیم، ما هم سعید هستیم، خوب نیستی کاره. یه دیگه حرف هست. اگر میره برین شما در مردم قصه کنین، نقل مجلس بسازین، مردم در بیرون رو میبینن آدم بسیار خوشخوی است، در مابین خانه خوشخوی نیست. شما رفتین در بازار برای مردم افشا کردین، بسیار کسا شاید گفتن اول باور نکنه، اگر باز باور کرد، باز اونها هم شاید تشویق به ایشان که برن جستجو کنن که آیا این چه رقم که زن و بچه خود رفتار داره. شما چی کار کردین؟ عفو میخوایم شما که میگم، منظورم شما نیستین، همین کسایی که بیکار میکنن، نکنن باید این کار. اگر این کار کس کرد، عیب دیگرها را برای کشف عیب دیگرها تلاش کرد، الله متعال عیب‌های در خودشان پیدا میکنه. و الله پناه ببریم که اول عیب کسی را ما کشف نکنیم و از الله پناه بخوایم خدایا عیب‌های مرا تو پنهان کن.
کسایی پیدا نشوند که مرد بیرون مسخره کنن، افشا کنن. نعوذ بالله. خیلی سخت است. انسان نمیخواد که عیبش مردم بفهمن. باید ما پنهان کنیم عیب مردم. عیب مردم رو پنهان کنیم که الله در قیامت عیبهای ما رو پنهان کنه. گناه مردم رو افشا نکنیم که الله در روز قیامت ما رو افشا نکنه. سبحان الله. دیگه انسان با 3 چیز مغرور میشه. تو توجه کنیم. انسان اگر متوجه نعمتهای پروردگار نشد و اونها را برش فخر کرد و به مردم خودش ساخت، از حد بازی بگذره، در جای میرسه که اونمونا سبب میشن که یک متکبر مغرور شود. 3 چیز است که انسان سبب غرورش میشه، کبر پیدا میکنه. نام بزرگ است. یک کس نام میکشه، این نام به نیکی میکشه. یک آدم بسیار عالم است، مثلا یک مجاهد است، یک تاجر است، یک استاد بسیار فهمیده است، یک نویسنده بسیار معروف است، هیچ کس با پایش نمیرسه، ستاره زمین است مثلا. این چیزا اگر ایرا از جانب الله ندانه و سبب از این نشه، خدا نخواسته که یک دفعه فخر فروشی کنه که بله ما چنون هستم و چنان، بازی مغرور میشه. کسی که با اون نام بزرگش یادش نکرد با زورش میده. اگه کسی یک عالمی که راستی عالم متبحر باشه، عالم هستن بگوید، متبحرش نگوید، باز قارش میه. اگه بگوید یک مجاهد است، اگه مجاهد کبیر نگفتش قارش میه. اگه آدم متوجه نشد نامش نام بزرگیش که به بزرگی یادش کنه، این مغرور میشه. همون رقم خانیش هست. یک خانی بسیار مقبول، یک ویلا، یک قصر خدا برش داده. در نزدیکای دو خانه قصر دیگه نمیمونه. فقیر فقرا دیگه اونجا پرش میروزه که نزدیک شود. چرا؟ ایمیت یک خانه دارم که در منطقه مواری کس خانه نداره، یا مالش مال فراوان داره. سبب غرور کبرش میشه. خداوند دیره امتحان میکنه. شما از مقامتان، از موقفتان، از سرمایه‌تان اولادای زیاد یکان تو می داشته باشه و قدر سر از او افتخار میکنه که من اولاد دارم، دیگه مردم ها را عید جمع آدم نمیگیره. پس خانه و مال سبب نشه که انسان کبر پیدا کنه، مغرور شود. در هر جایم باز که رفت خانیم در منطقهشان در فلان جای است، مهر دروازیش مثلا از امریکا آوردیم و خلفکایش از جرمنی آوردیم. این حرفا را چی میخواه بگویه؟ سرازی میخواه که بردگرها فخر فروشی کنه که من چنان خانی دارم که دیگرها ندارم. باید از خدایش تشکر کنم. خدایا من لیاقت از این خانی بزرگ نداشتم، در برابر تو چی کار کردم که خانی مقبول برم دادی؟ در حالی که خانی کلان، خانی مقبول یک علامت خوشبختی یک انسان است. یک انسانی که از جمله چیزای خوب هم است که یک خانی خوب داشته باشه، اما این خانی خوبش سبب کبرش نشود. همسایه ها را حساب نگیره. هر دقیقه سر همسایه داد و بیداد کنه که آب خانی شما این طرف آمد و از خانیتان بچم شمال آورد خاکای خانیتان سر شیشای من انداخت. اعوذ بالله. و سیوم لباس فاخر، لباسی که قیمتی است، لباسی که حال به حساب ما شما بگوییم نام داره، لباسای نامدار. اینجا که چیزی که نوشته می باشه با زور هر دقیقه نشان بده بر مردم. یگان وقت که مردم گپ زد باز دست خودم اونجا ببره که نفر متوجه شود که اینی تو علامه داره. این سبب کبر انسان میشه. لباس فاخر میپوشه، لباس بسیار قیمتی میپوشه. برای مردا ببینیم که میگن لباس ابریشمی نپوشه، لباس خوب بپوشه،
قیمتی را نپوشه که امو سبب کبرش نشود، دیگرها را باز هیچ حساب نکنه. لباس پاک بپوشه، لباسی که نمودش بپوشه. اما ما اونو تو یک لباس را میپوشم که در جان بچه وزیر صاحب است، در جان بچه فلان خان است که من از او چی کمی داشته باشم، ما تو یک لباس بپوشم، سبب کبر میشه. پس انسان باید متوجه باشه که نامش اگر کسی به بزرگی یاد کرد، از خدای بزرگ، از خدایی که اکبر است حیا کنه که خدایا اینا میگن من خوش ندارم که مرا به این نام بزرگ یاد کنن. در دل خودش نباشه، در نیت خودش نباشه، مردم به بزرگی یادش کنن، نوش جانش، و خداوند است که او را برش او لقب داده. اما سبب بیراهیش نشود، سبب کبرش نشود. شیطان که ما از آتش هستم، آدم از خاک کبر کرد، خود از او که بهتر دانست، از دیگرها که ما بهتر خود ما را نداریم. یعنی انسان به نام بزرگ، به خانه مقبول و بزرگ و قیمتی، یا به مال فراوان، یا به لباس فاخر بزرگیش نیست. این علامت به الله نزدیک بودنش نیست. الله خب میگه مقام شما پیش من تقوای شما است. هر کسی تقوایش بیشتر بود، پرهیزگاریش بیشتر بود، و من مقامش هم قدر بلند است و من هم قدر نزدیک است. این چیزای دیگه اینا سبب از این نشه که انسان سر از اینا افتخار کنه و خودش از دیگران بهتر بدانه. افسوس که عالمی سه چیزی که انسان به اون مغرور میشد وقتی مرد چیکار میشه؟ اون نام تبدیل میشه به میت، به جنازه، به مرحوم. نمیگن دیگه که عالم متبحر، میگه مرحوم فلانی جان، فلانی خان. اگر هنوز دفنش نکرده باشن میگه جنازه را ببرین، میت پیش کنین، نمیگه که آقای مهاجرزاده پیش کنین. نام خلاص میشه. وقتی که انسان مرد، و خانه بسیار مقبول و ویلا به قبر تبدیل میشه. از سر زمین به زیر زمین تا میشه. سبحان الله. اونو را فکر کنیم باز غرور فرار میکنه، کبر دیگه نمیباشه پیش انسان که من فردا میمرم. همین لحظه شاید اجل وقتم پوره شده باشه و شاید بمرم، که این سبب نشوه که ایره کبر برداره. او لباس مارکیش یا لباس های قیمتی و فاخرش چه میشه وقت مرد؟ کفن. کفن کدام میلیونر گلدوزی کرده باشن یا کفنش از ابریشم کرده باشن، کلا گیر سان میبرن. بسیار کسا هم کفنکشم نمیتونه ببره. سبحان الله. میمونه، همه چیزا در سر زمین میمونه. قصه معروف است، یا کسی پیسه دار بوده، ثروتمند بوده، وفات میکنه. در نزدیک وفات کردن خودش یک وصیت نامه نوشته میکنه و بچه‌ش میگه بچه وقتی که من فوت کردم در فلان جای یک کاغذ را ماندیم که باز وقتی که من فوت کردم او را تو واسکو وصیت کردیم. از قضا پدر فوت میکنه، پسر متوجه وصیت نامه پدرش هست و میره وصیت نامه را میبرداره، میخوانه، میبینه که نوشته کرده که بچه گلم وقتی که مرا به شستن بردن، پیش ازی که مرا کفن ما بسته کنن، یک جور جراب دارم در فلان الماری هست، امور باز با پایم بکنی، اوش کنی که مرا یادت نره، جراب در پایم بکنی که مرا دفن کردن، کفن بسته کردن نمانی تا که جراب مرا نپوشانی. بچه میره فوراً جراب جایشو پیدا میکنه، میبینه که یک جراب کونه، شاید هم یک پنجش سوراخ. ایره میگیره، بعد از اینکه پسر میبینن که پدر شستشو شد و کفن میکنن، گفت که من خواهش میکنم که پدرم یک وصیت کرده بود که یعنی جرابکش در پایکش بپوشانیم، باز کفنش بسته کنیم.
کسایی که شستشو میکردن گفتن که نه اجازه نداریم ما این جراب همین کفن کافی است. نه گفت من وصیت کرده برای من، اصرار کرده که الا پیش از اینکه کفن بسته شود یک جرابای ما رو بپوشند. اینا به یک دیگه سهل میکنن خدای چی ما خود تعالی کار نشده بود. میگن که برین از مولایی سپرسان کنین. شیخ عالم اونجا هست، میره پسر پیش از او که شیخ پدر من همینطور یک وصیت کرده که من جراب باید پیش از بسته شود کفنش جرابشو بپوشم. شیخ میگه اولاد گل اجازه نداریم ما تنها کفن میبره میت با خودش، هیچ چیز دیگه نمیتونیم. بسیار اصرار میکنم، میبینه که شیخ هم موافق نیست، اجازه نمیده. بالاخره بچه مایوس میشه و کفن بسته میکنن، جرابکای پاویش در جیبش دفن میکنن. از قبرستان که آمد میه خانه، مادرش به مادرش قصه میکنه، میگه مادر وصیت نامه پدر من هر قدر کوشش کردم نتونستم جرابکایش نماندم نپوشاندمش. میگه بچه گلم تو باش که پدرت به من گفته بود وقتی که بچه از قبرستان آمد گفت یک خط برش ماندیم امور بخونه که ده او هم یک وصیت کردیمش. پسر میده و ورق دیگر پیدا میکنه، وصیت نامه دیگر باز میکنه که پدرش نوشته کرده که بچه گلم دیدی که من یک جراب کونرم به خودم بردن نتونستم، این سرمایه و دارایی همه گیر من ماندم، خودم رفتم دستای خالی جیب خالی، یک جراب کونه من بردن نتونستم. این بر تو درس باشه، همین ثروت و سرمایه که از من بر تو مانده اگر تو دایی درست دیر استفاده نکنی، من متاسفانه که دیر خبر شده میگه من نتونستم این را در زندگیم خرج کنم، برای خدا مصرفش کنم، برای توشی آخرتم ازش استفاده کنم نتونستم. این به دست شما آمد. خواهشم از شما است که ایره از سرتان نمانین، ایره در راه خدا در چیزایی که شرعاً شما میتونین از استفاده کنین. سبحان الله. وقتی ما هیچ چیز با خودم آوردن نمیتونیم در این دنیای چند روز، این لباس فاخر کفن خالی هم میگم کس ببره و یا نبره، آن هم به گمان است که بری یا نبری. خداوند عزوجل و ما و شما لباسی که لباس تقوا باشه، لباس پرهیزگاری باشه، لباس باشه که سر و وضع ما را بپوشانه، لباس خوبی باشه، لباسی که ما را زیب بده، زینت ما باشه، نه اون لباس مفشن و قیمتی که سبب کبر ما شود و الله پناه ببریم. در اینجا یک شعر وارد است، یک رباعی است، میگه بر چرخ فلک مناز که کمر شکن است. چرخ فلک آخر میگیره انسانه، کمر آدم مشکنانه. سبحان الله. بر رنگ لباس مناز که آخر کفن است. سبحان الله. رنگش رنگارنگ بود، قیمتش بلند بود، چقدر فیشن کرده بود. مود روز باید برابر مود روز باشه، اینجاش قسم باشه، یخنش چطور باشه و دامنش چی رقم باشه، آستین چی باشه، تکمهش از کجا آمده باشه. آخر میگه کفن است. مغرور مشو که زندگی چند روز است. آمدیم میریم. در زیر زمین شاه و گدا یک رقم است. وقتی که میلیونر جراب کنه را با خودش برده نتونست، شاه هم تاج خود برده نمیتونن. اگر وصیت هم کرده باشه که زوراوری کنن و تاجم با او دوی دفن کنن، او تاج دومی خاک است، دلتش نمیخواد. او در سرش دیگه او رو کس نمیگه پاچاست، آوردن فلانی ره. به این خاطر این زندگی یک فرصت است، این از دست ندیم، یک لحظه است. ببینیم چقدر این هفته ها نزدیک شده. دیروز نماز جمعه را خوانده بودیم، امروز باز نماز جمعه را خواندیم.
مثل که پارسال این ماه دسامبر بود، حالا امروز باز دسامبر است. 1 سال گذشته از عمر ما. این میگه این فرصت زندگی است. زندگی یک فرصت است، این از دست ندی. 1 سال است، 1 ماه است، 1 هفته است، 1 روز است، 1 دقیقه است. چقدر است؟ پس این نمیآید، رفت. عمر خود ما را سیل کن. ما ریش‌های ما سیاه بود، وقت همه ریش نداشتیم. بازی میکردیم در کوچه، خاک بازی میکردیم. از دور مرحله آمدیم، کجا آمدیم؟ او دوران نمیه. حالا شوق میکنیم که اما طفولیت وقتی به مسئولیتی بود، خوب وقتی بود. پس طفل میشیم که نمیشیم. جوانی یک دوره خوب بوده، ما میتونستیم هر کار کنیم، خیز و جست میدادیم، فلان میکردیم. او هم نمیآید دیگه. حال خلاص شد، رفت، ریخ سفید شدیم. آهسته آهسته خانه نشین میشیم. اگر اولاد درست تربیه کرده باشیم، ما حول ما آدمای خوب باشه، دوستای خوب داشته باشیم، باز چند روزی که اگر در خانه هم هستیم شاید یک کسی احوال ما رو بگه، بابا جان، پدر جان، کاکا جان، یک دوست عزیز. اما اگر او چیزا را نکرده باشیم، در یک گوشه تنها می باشیم، تنهای بی کس، انتظار مرگ ما بخوایم مرگ تا وقتش پورا نشده باشه نمیاد. کسی نباشه به پهلوی ما بشین یک دقیقه صحبت ما را گوش کنه. هر کس در زندگی خودش مشغول باشه، اولاد نباشه پیشتان. سبحان الله، چقدر سخت است. پس این زندگی که بر ما فرصت است، از هر لحظهش استفاده کنیم. حالا ما باید از وقت خودم استفاده کنیم، در خدمت شما باشم، در خدمت ما حولم باشم، با شما خوش می باشم که الحمدلله یک چند نفر شنونده دارم، یک چند نفر دوست دارم، دعاگو دارم. من خودم هم دعا میکنم در حق شما. همین چیزا به درد ما شما میخوره. همین دوستی هست، همین ماندگار است. این کینه ها، این کدورت ها، این جنگی بودن ها در ما بین خانه، زن و شوهر جنگی، بچه از پدر قهر، پدر از بچه قهر، مادر با خواهر سبحان الله، نمیخوره به درد چیزا. باید اینا رو هم نگیش دور پرتیم. بیاین ما بین خود بشین، آدم گپ بزنن، درد دل کنن، از خدا صحبت شود، از دین صحبت شود. همینا هستن که وجودتان دوباره زنده میکنه، تسلی میشن، قلبتان از سر جوان میشه. قلبهایی که درونش کینه باشه، کدورت باشه، اینا خسته میشن. یک وقت ما اینا میکنن سکته قلبی کرد رفت. گناهش هم سر چربی خوردن میمونن که بسیار چربی میخورد، شریانایش هم من روغن گرفته بود، پلو چرب میخوریم ما همیشه افغانای تو رسید. نشه که اونا سبب همو دلتنگی ها، کدورت، کینه، اینا سبب شود که این جریان معنوی قلب ها بسته شود. او یک توته روغن است یا چربی است که در قلب چسبید. اگه قلب یک گناه اگر انسان کرد، میگه یک داغ سیاه و قلب میاد. توبه نکرد 2 تا میشه، 3 تا میشه، هر روز گناه کنه تا که قلب سیاه میشه، قلب میموره. پیشتر السلام علیکم گفتم، ببینید چقدر وقت کوتاست. حالا میگم که باز میریم به یک میان برنامه. این نیم ساعت چطور میده و میره. انشاءالله بعد از میان برنامه باز امیدوار هستم در خدمت باشیم. السلام علیکم و رحمت الله.
أوحى به الله وحيا ففاق نور وأحيا به وللحياة ربيع ومرفأ والأماني ظلاله تتفى الحياة ربيع وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. و از قرآن آنچه را که شفا و رحمتی برای مؤمنان است نازل می کنیم، ولی بر ستمگران چیزی جز زیان نمی افزاید. بسم الله الرحمن الرحیم. باز هم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشاءالله این بخش برنامه را امیدوار هستم که شما هم اشتراک بکنین. تلفن ها باز است، شما هم صدای گرمتانه و شنونده ها و بیننده ها بشنوانید. یک وقت یک بهلول دانا را شما زیاد قصه هایشان را شنیدیم. یک شخص ثروتمند یا پولدار بوده، خواسته که بهلول مسخره کنه. در جمع مردم ایره صدا میکنه که آقای بهلول کار دارم، بفرمایید. میگه بین ما و خودت هیچ شباهت هست که ما تو با هم شبیه باشیم؟ بهلول فقیر آدم است. میگه بله. میگه چطور؟ میگه دو چیز ما تو شبیه هستیم. مثلا چی هست؟ میگه جیب ما و کلی تو یک رقم است. این پولدار قدر نمیفهمه منظور بهلول. میگه چطور؟ میگه جیب ما هم خالی است، کلی تو هم خالی است. سبحان الله. بعد میگه که دوم خیلی چی است؟ میگه دوم جیب تو و کلی ما یک رقم است. باز میگه چطور؟ میگه جیب تو هم پر است، کلی ما هم پر است. از باب خوشی طبع این حکایت برای شما گفتم. میگن که طبعا پیشتر گفتیم که ما از زندگی ما باید استفاده درست کنیم. یک فرصت است برای ما. در همه حالتی که ما و شما الحمدلله هستیم، میگه دلی را نشکن، دل کسی را آزرده نساز. میگه شاید خانه خدا باشه. سبحان الله. یک کسی را شما دل میگه به دست آور که حج اکبر است. اینقدر ثواب داره. شما یک دل شکسته را مرهم میگذارید، یک دل جگرخونه، یک دل غمگینه شاد میکنید، یک دل را به دست میارید. این کمال کار داره. به طبع خوشتان، با کمکتان، با پولتان، رنگ آرنگ جدا از که شما دل کسی را به دست بیارید. پس میگه دل نشکن، شاید خانه خدا باشه. سبحان الله. شما یک کسی را خدا نخواسته آزار بتین، تا دلکش سخت برسه، یک بار وی خدایا من رشخند کرد، من تحقیر کرد، من آزرده ساخت. او الله با او آدم باشه، او آدم با الله نزدیک باشه، الله در قلب از او باشه. چی کار کردین شما؟ قلب شکستین. از این خاطر احتیاط بکنیم عزیزای من. نه خرد نه کلان، نه جوان نه پیر، نه زن نه مرد، قلبا را نشکنانیم. نه فقیر نه غنی. بسیار کسای فقیرها هستند که در قلبشان الله هست. هستن پولدارایی که در قلبشان الله هست.
اون نعمت ها را از جانب الله دیدن، حق و دارایی خود ادا میکنن. در اون مالشان اینا بفهمن که حق خدا هست. ما این باید توجه کنیم، کسی قلب ما رو نشکنانه. سبحان الله. قلب کسی رو نشکنانیم. با یک پیشانی ترشی، با یک گپ خراب، با این زبان، ولی ببینید زبان چقدر میگه سبک است، ولی از شمشیر هم که بعض وقت تیز و برنده می باشه. قلب مشکنانه. کسی را میگه تحقیر نکو، میشه محبوب خدا باشه. سبحان الله. یک کسی را شما دوست ندارین، یک کسی را بد میبینین، ولیکن او نشه دوست خدا باشه. یک کسی از رفتارش، از گپش بدتان میآید، اما آدمی باشه که به خدا نزدیک باشه، دوست خدا باشه، خدا او را دوست داشته باشه، یک کار کرده که پیش خدا یک مقام داشته باشه و شما او را تحقیر کنید. از نظر مقام یک آدم چپراستی دفتر باشه، یک پیاده خانه باشه، یک عسکر باشه، یک آدم یک دکاندار شاگردش باشه، یک حمال باشه، تحقیر نکنید. انسان است، نشه که او پیش الله محبوب باشه. سبحان الله. چقدر سخت است، چقدر جدی است این حرف. دل را نشکن که نشه خانی الله باشه. کسی را تحقیر نکن، میشه که محبوب الله باشه. سبحان الله. یعنی هر کاری که ما میکنیم اگر الله در نظر ما باشه، باز ما درست کار میکنیم. حرف میزنین، حرف ما ثبت میشه. ملک دو تا وظیفه دار است، خوب و خراب من ثبت میکنن. اگر الله از این حرف من ناراض شوه، روزگارم سیاه است، باز وقت نمیزنه گپ خراب. دل کسی نمیشکنه، کسی را تحقیر نمیکنه. یا میگن که از 3 اشک بترس. سبحان الله. اشک، این اشک ها بی سبب جاری نمیشه. یک سوخت می آید، یک حالت می آید که این فشار قلب از دیده آبش می آید. پس میگه از 3 اشک بترس. اشک یتیم، اشک مظلوم. سبحان الله. یتیم دلک شکسته، یتیم سرپرست نداره. اشک یتیم پاک کنه انسان، نه ای که اشکش بریزه. یتیم الله برای امتحان کسایی که پدر دارن یا پدر هستن، مادر هستن، مادر دارن، به اینا یک امتحان است که کسی را که من مادرش گرفتیم، پدرش گرفتیم، تنها مانده، هست کسی که نوازشش کنه، سرش سله کنه، در آغوش گرم خودش بگیره. بوی پدرش هست، آغوش یک مرد خدا پرست و خدا ترس احساس کنه. از آغوش یک مادر خدا ترس، خدا پرست، یک طفل، یک یتیم، آغوش بوی مادر خدا از او احساس کنه. چقدر یتیم ها هست در دنیا، در کشور خود ما. پدرکایشان در جنگ های خانمان سوخت، کشته شد، مادرکایشان رفت، بچه ها مانده، اشکش نریزه. اگر شما سبب ریختن اشکش شدین، وا به حالتون. مظلوم، چقدر مظلوم داریم. این مظلوم تنها طفلا نیستن، مادرها مظلوم، پدرها مظلوم، بچه ها مظلوم، جوان ها مظلوم. مظلوم دیگه پرده در بین مظلوم و الله نیست. اگر کسی آزارش داد، اگر دعا کرد، الله طرف ظالم است، مقابل ظالم الله قرار میگیره. اشک مظلوم نریزه.
مظلوم خودش تنها احساس نکنه. باشن کسایی که دست مظلوم بگیرن. اشک سوم، اشک پدر و مادر. پدر و مادر آسان اشکشان نمیایه. اولاد اگر سبب اشک پدر و مادر شود، نه در دنیا نه در آخرت روز خوب نمیبینه. میگه هر کسی سبب ریختن این سه اشک شود، در جهنم بروی خودش یک دروازه رو باز کنه. سبحان الله، چقدر سخت است. این اشکا اگر ریخت و شما سبب شدید، خدا نکنه شما، میگم هر کسی سبب ریختن اشک یتیم، اشک مظلوم، اشک پدر و مادر شود، دروازه را بروی خود از جهنم باز کنه، انتظار باشه. اینا را خدا خیلی دوست داره، هم یتیمه، هم مظلومه، هم پدر و مادره. پدرتان آزار ندید، مادرتان آزار ندید. خوشا به حال و اولاد که پدر و مادرش زنده باشن، در خدمتش باشن. فرصت استفاده کن پسرای نازنین، دخترای نازنین، پدر و مادرکایتون آزار ندید. دلکایشون رو به دست بگیرید. شما رو کلان کردن، شما رو زحمتتان کشیدن. حال میخواین از شما میوه‌تون بچشن، میخواین دستشان بگیرین، میخواین نوازش کنین. وقتی که شما طفل بودین نوازش میکردن شما رو. پسر و پدر با هم درگیر شدن، بچه قهر کرد رفت. وقتی که دور شد یک بار یادش آمد که من چیکار کردم، پدر من از من آزرده کرد. تلفن میکنه، میگه پدر جان من میخوایم که بفهمم که امی کف پای انسان نرم است یا درشت است. اجازه میدی ما بیایم کف پای تو را لمس کنم یا با زبانم لمسش کنم ببینم که کف پای شما نرم است یا درشت است. بچه هوشیار بچه بوده، دفعتاً خداوند در دلش محبت پدرش انداخته که پدر آزرده نشوه یک بار و دعا نکنه یک بار، فوراً ناله میخوای جبران کنه، حال میخوای که کف پای پدرش ببوسه. پدر فهمید منظور پسر، گفت که بچی کلیم نیورم من اجازه نمیتونم و من میفهمم که کف پای بعض وقتا درشت میباشه. ما وقتی که تو طفل بودی کف پای ده بوسه میکرد. یعنی او پدره که شما طفل باشین، ما طفل بودیم، پدرها خدا چیکار کردن در حق اولادشان، چقدر نوازش دادن، این کف پایشو بوسه کرده و او پدرشو آزار بدید یا مادره. اگر سبب ریختن اشک پدر و مادر شویم، باید بر روی خود ما در جهنم یک دروازه باز کنیم. اگر ما بر روز آخرت ایمان داریم، اگر به الله ایمان داریم، باید وجود ما بلرزه که پدر ما مادر ما ناراحت شود، آزرده شود، چه جایی که اشک بریزه. میگه که به بزرگتر از خودت به احترامی نکو. او جای پدر مادر خواست خودش. آن یک کسی از شما که دستنشان بلند است و بزرگتر از خودتان به احترامی نکنین. چرا؟ شاید میگه خودتان یک وقت به سن از او برسی. حالا ما پیر شدیم، خدا نخواسته یک جوان
و من به احترامی کنه، برای من خیلی سخت تمام میشه. شاید در جوانی انسان بره گفت خدا بگیره، یک کسی که بی تربیتی برش بکنه یا برش با مقابلش بکنه، اما وقتی سن بالا رفت چه قسم کرد از او جوان یا از تو که از شما کرده که خورد کرده از چطور خودتون برابر میکنه. ولیکن باید من پیش از پیش در جوانی خودم از خودم که بزرگترها را باید احترام میکردم، که حالا وقتی پیر شدیم مرا کسی به عزت و به احترام نکنه. جوان شما این روزا میای سرتان بزرگان را قدرش بفهمیم، بزرگان را احترام کنیم، بزرگان را دوست داشته باشیم. دوست داشتن ما رنگارنگ است، با الفاظ خوب، با احترام. وقتی که پیشتان میاین دستشان میگیرین، در جای خودتان میشونین، در جای بهتر از خودتان میشونین. از اونا که در پیش را نمیرین، کلانکاری نمیکنین پیشان، با ادب به احترام برشان گپ میزنین، با القاب خوب. پیشانیتان باز، بزرگتان هستن، شما قابل احترام هستین، ما دوست داریم شما را. هر چیزی که لیاقت از او بزرگ احترام داره دریغ نکنیم. اینا به خاطر خودمون بکنیم. یکی خود اگر به خاطر الله میکنیم که الله برای ما پاداش میده، و از این بترسیم که خودمون اگر در سن سال از اونا باشیم کسی به ما بیادبی کنه، به احترامی کنه، چه قسم خواهد شدیم. بترسیم. این رو سر ما بدنی هست. میگه با بزرگترها احترام بکنین که باز خودتان به سن سال خواهد رسیدین، باز شما رو مردم عزت کنه، احترام کنه. میگه فرق بین رنگ نمک و رنگ شکر نیست، هر دوی سفید است. اما چه رقم میفهمین که نمک است یا شکر؟ وقتی که چشیده میشه. در خانه هم اردو اگر که شما ظرفایش مختلف نکرده باشین یا نوشته کرده باشین که نمک یا این شکر، در یک ظرف یک رقم پرده میشه، ندیدن بسیار کم است که شما بفهمین کدامش نمک است. اما وقتی چشیدین، یکی شور است یکی شیرین. سبحان الله. چه میگه؟ هیچ فرقی بین رنگ نمک و شکر نیست. بعد از چشیدن فهمیده میشه. انسان ها هم اینه میرقم هستن. انسان ها کلهم انسان هستیم. خوب و خرابش چطور میفهمین؟ شیر و شکر یا نمک و شکر چه رقم میفهمین؟ انسان خوب و بد چطور میفهمین؟ تا که کسی معامله نکرده باشین، همسایه نشده باشین، کسی سفر نکرده باشین، نمیشناسین. بعض وقتا می چهره ظاهر یک انسان میفریبه. دیدم بسیار یک آدم نورانی، یک آدم خوب، الفاظ شیرین، و میبینیم که از طرف یک حقه‌باز، یک آدم کلاهبردار است که شما را فریب داده، دار و ندارتان برده. پس شناختن انسان هم باید که دقت شود. از رویت و از ظاهر قضاوت نکنیم. آدمای بسیار فقیر هم لباسای جنده، سر و صورتشان خاکالود، اینا را فکر نکنیم که خدا میدونه چقدر یک آدم خدای نخواسته شریر باشه، در حالی که بهترین آدم خیرخواه همو باشه. عکسش هم ببینی انسان. پس ما از ظاهر انسان ها هم قضاوت نکنیم، مثل که ظاهر نمک و شکر سفید است، ولی وقتی چشیدین میفهمید. سبحان الله. بزرگای ما چه خوب گپایی بر ما زدن، چه خوب چیزایی را یاد دادن ما را که ما میتونیم زندگی ما را سرش استوار کنیم، دوست و دشمن ما را بشناسیم، خیر و شر بفهمیم. دیگه پیش از اینکه شما به یک سوال جواب بدین، فکر کنین یک مدت سکوت کنین، چوب باشین. چوب بودنتون بیهوده چوب نباشین. شما سوال که گرفتین، سر سوال فکر کنین که سوال برش بهترین جواب پیدا کنم من. اما تو که شنیدین فوری جواب ندین، یک کمی سکوت کنین، یک کمی فکر کنین که من جواب وزیره چه رقم جواب بدم.
میفهمیدین که جواب بدین و بسیار سنجیده و بسیار با جمله خوب جواب بدین. نمیفهمیدین آسان است که بعد از تفکر گفتین که همین سوال من نفهمیدم، نمیفهمم. اما میگه که با یک مکس، با یک سکوت بعدش جواب دادین. کسایی که شما سکوت کردین، این سکوتتون به خیال هیچ کس نمیمونه، در خاطر کسی نمیمونه که یک وقت من سوال کردم این چوب بود، سکوت کرد، او در خیال کسی میگه، در خاطر کسی نمیمونه مدت سکوت شما. اما جوابتان در خاطره ها میمونه و بسیار وقت طولانی میمونه. شاید هم یادش نره، چرا جواب دادین درش، جواب خدا گرفت. پس چیکار کنیم؟ چی مانا داره این حرف؟ ما باید که گپای خود سنجیده بزنیم، حتی با جواب سوال ها عجله نکنیم. جواب سوال خوب میفهمیم. یک کسی گفت که شیر سیاه است یا سفید، خوب میفهمین که شیر سفید است، اما یک کمی مکس کنید که من با کدام شیر خو هر کس میفهمه سفید است، چرا از من سوال کرده؟ البته این کدام منظور داره از این سوالش، پس من باید دقت کنم که چه قسم جواب بدم از این. اون وقت شما شیر اگر میخواستین سفید بگوین، قسم میگین که او آدم قانع میشه که بله راست شیر سفید بوده. امیدوار هستم که صحبت های ما مفید بوده باشه. خداوند عزوجل در بیان صحبت ها اگر درست بوده از جانب الله بوده، اگر که درست نبوده از جانب ما بوده. خداوند عزوجل حرف های ما را به خیر ما در ترازوی اعمال ما استوار بکنه. برنامه با رو به پایان است. امیدوار هستم که در برنامه های دیگر که از این بعد برنامه های رحمت روزهای جمعه شام ساعت 6 عفوا میخوایم طبعا 6 به وقت آلمان و ساعت 8 به وقت مکه مکرمه مستقیما پخش میشه. امروز ما ممکن است که عزیزا تلفن یا نمرهش دایر کردن نتونستن، یا ای که هنوز با برنامه جدید ما در شبکه جهانی فارسی 24 ممکن است که طریق تلفن های ما اینا کم مغلق باشه. امیدوار هستم که شما شاد و خرم باشین در ادای مسئولیت هایتان. خداوند توفیق براتان نصیب بکنه. تا برنامه بعدی شما را به الله منان می سپارم. خداوند یار و مددگار شما. سبحانك اللهم و بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك و نتوب الیک. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. خدا یار و یاور شما. السلام علیکم و رحمت الله. أوحى به الله وحيا رفع نور وأحيا به وللحياة ربيع ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
و از قرآن آنچه را که شفا و رحمتی برای مؤمنان است نازل می کنیم، ولی بر ستمگران چیزی جز زیان نمی افزاید.